سلام دوستای نهایت گرامی، امید است که صحت سلامت باشین، از گذشت روزگار در امان باشید. این بار با یک ویدیوی آموزشی که طریقه اپلای کردن وظایف است برای شما به معرفی میگیرم. امید است که مورد پسند قرار بگیرد. خب، در گروه استخدام وظیفه هستیم. یک بست تازه به اعلان گذاشته شده 50 دقیقه قبل از طرف نهاد اسلامیک ریلیف استخدام میکند. عنوان بست است انومراتور یا شمارشگر سرویر. همین چیز است که میزان معاش روزانه 1300 افغانی است. تعداد بستان 20 نفر کار داره. موقع بستان است ننگرهار. ما بالای لینک از این وظیفه کلیک میکنیم. بالای لینک وظیفه کلیک کردیم. برای ما وظیفه را نشان میده و جزئیات وظیفه را در اینجا به معرفی گرفته که باید لیسانس باشد متقاضی. موقع وظیفه ننگرهار است. وقتشان فول تایم است. دیگه کلوز دیدشان اینی تاریخ است و تاریخ پست دیدشان یا تاریخ نشر اعلانشان این تاریخ نشان داده بر ما. در پایین هم تو تمام جزئیات درباره اداره که وظیفه را معرفی کرده این جزئیاتش مکمل برش ما گفته. ما فقط جزئیات را گرفتیم. در این قسمت اپلای ناو است. در قسمت اپلای ناو کلیک میکنیم. البته قبل از اپلای ناو ما همین وظیفه را با تمام جزئیات میخوانیم که چی کار داره، چقدر تجربه کاری کار داره، در کدام بخش کارمند کار دارن. این معلومات های خود را که تکمیل کردیم، بعد بالای اپلای ناو میریم. اپلای ناو کلیک کردیم. در این قسمت 3 مرحله داره. مرحله اول، دوم، سوم. این مرحله را تکمیل میکنیم. مرحله اول اپلیکن انفورمیشن است که معلومات متقاضی را گفته، معلومات درخواست کننده. مرحله دوم سرویر. مرحله سوم اپلود ریسم و سی وی را خواسته. در این قسمت ایمیل را خواسته. یک ایمیل را به طور نمونه اینجا ذکر میکنیم. مثلا وظیفه gmail.com. نام شما را خواسته. یک نام میتون مثلا محمد عبدالله. خلاص. بله. در اینجا نمبر تلفن خواسته. 670. نمبر ذکر کردیم. نیست تب میزنیم. فول نیم اینجا خواسته. محمد عبدالله. فادر نیم محمد آمین. موبایل نمبر 0093 799 آدرس فعلی را گفته. کرنت آدرس کابل. آدرس دائمی را هم کابل ذکر میکنیم. اینجا درجه تحصیل را گفته چی کنیم. بچلر لیسانس میگیریم. لیسانس. در قسمت رشته تحصیلی ذکر میشه. رشته تحصیلی تانو ذکر میکنیم. فرض مثال من میگیرم اقتصاد، اکانومی. در این قسمت تجربه
کاریتان را مشخص میکنید. 1 سال الا 2 سال تجربه دارین، 2 سال الا 3 سال، 3 سال الا 5 سال مشخص میسازین. در این قسمت گفته آیا همراه کدام اینجو تجربه کاری دارین، بله یا نه خیر میگیرین. نه خیر. گفته آیا قبلا همراه IRW تجربه کاری داشتین، این را هم ما میگیرم نه خیر. اینجا جنسیت آن را مشخص میکنین، اوناس هستی یا ذکور هستی، میل میگیرم. نیکست ستپ را میزنم. ولی سیوم سیوی تان را خواسته که سیوی خود را اپلود میکنید که سایزش از 2 MB زیادتر نباشد. در قسمت اپلود کلیک میکنید، یک سیوی را به طور نمونه انتخاب میکنید. خب سیوی اپلود شد، سبمیت میزنم. درخواست ما موافقانه تکمیل شد. ای بود طریقه اپلای وظیفه. سوال، انتقاد، پیشنهاد داشتین در کامنت بنویسین، بنده جوابگوی همه سوالات شماست. بخیر سلامت باشین. اگر از ویدیو خوشتان آمد چینل یوتیوب را سابسکرایب کنین. وقت خوش، ایام بکامتان.